سلام عزیزان، خیلی خوش اومدید و خوشحالم که همراه من هستید. مرکز خرید لیدوما یه پاساژ زیبا و معروفه و همونطور که اول ویدیو هم مشاهده کردید از بیرون هم طراحی چشم نواز و بسیار زیبایی داره. مجتمع تجاری لیدوما در شهرک غرب تهران و مابین مجتمع تجاری میلاد نور و پلاتین قرار داره. اگه خاطرتون باشه قبلا با پاساژ پلاتین کاملا آشنا شدیم و ویدیوش هم توی پیج وجود داره. مجتمع تجاری لیدوما از سال 1394 افتتاح شده و تا الان تقریباً 80% از واحدهای تجاری اون فعال هستن. ساعت کاری مجتمع لیدوما از ساعت 10 صبح تا 10 شبه و هر روز هفته حتی روزهای تعطیل شما میتونید از این مرکز خرید زیبا دیدن کنید. تو این پاساژ خیلی از کالاها رو میتونید خریداری کنید، مثل پوشاک، انواع ساعت، لوازم تزئینی، اسباب بازی، گوشی موبایل و غیره. افتتاح مرکز خرید لیدوما برای اهالی شهرک غرب بسیار مفید بوده، چون این بنا 6 طبقه پارکینگ داره و چیزی حدود 750 خودرو ظرفیتشه. علاوه بر اون 3 طبقه پارکینگ هم زیر واحدهای تجاری قرار داره که ظرفیت اون هم 250 خودرو هستش. دسترسی به پاساژ لیدوما بسیار آسونه. مثل مجتمع پلاتین و میلاد نور، ایستگاه مترو میدان صنعت در خط 7 مترو تهران و تمام تاکسی ها و اتوبوس هایی که از میدان صنعت عبور میکنن برای شما مناسب هستند. برای خودروهای شخصی هم لینک آدرس توی قسمت توضیحات ویدیو براتون قرار داره. ضمناً فاصله میدون صنعت تا پاساژ لیدوما هم کمتر از 400 متره که با کمی پیاده روی میتونید به مجتمع برسید.
کافه پاییز 98 یه مکان آروم و دنج برای استراحت شماست و میتونید بعد از گشت و گذار توی پاساژ کمی استراحت کنید و دوباره به مسیرتون ادامه بدید. کنار کافه هم نمایندگی صندلی‌های ماساژ هستش که چند تا از محصولاتشون رو برای تست و نمونه توی طبقه همکف و دقیقاً کنار درب ورودی گذاشتن که جلوتر مشاهده می‌کنید. تو این ویدیو فقط بخش تجاری لیدوما رو تماشا کردید، اما قسمت کاخ رستوران لیدوما هم توضیحش خالی از لطف نیست. کاخ رستوران لیدوما یکی از هیجان انگیزترین رستوران‌های تهرانه که در بالاترین طبقه مجتمع قرار داره. قبل از ورود به قسمت تجاری که الان داخلش هستیم، در سمت چپ آسانسوری قرار داره که مستقیما شما رو به کاخ رستوران منتقل میکنه. این رستوران 800 متر مربع فضای مسقف و 250 متر مربع فضای VIP و روباز داره و با تنوع بالای پذیرایی و منوها محبوبیت بالایی بین مردم اون منطقه پیدا کرده. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم از تماشای ویدیو لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب چنل یادتون نره و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید.